But I have very firm instructions. Anything happens, they're going to wipe them off the face of this earth. برای حمله آمریکا به جمهوری اسلامی. To operational strike in U.S. history. We're going to have conversations with the Iranians about nuclear facilities in the Iranian regime. در صدر اسلام در جنگ احد مسلمان ها ضربه خوردن. در جنگ احد مسلمان ها ضربه خوردن. در جنگ احد مسلمان ها ضربه خوردن. شخصیتی مثل حمزه سید الشهدا به شهادت رسید. شخصیتی مثل علی بن ابی طالب علیه السلام امیرالمومنین سر تا پا مجروح شد. به خود شخص شخیص پیغمبر اکرم ضربه وارد شد. تعدادی شهید شدن. پیغمبر فرمود شهدا رو بردارن بیا این طرف مدینه. احد خب نزدیک مدینه است. راه افتادن آمدن وارد مدینه شدن. هنوز شبی بود که اون روز این حادثه تلخ درش اتفاق افتاده بود. خبر آوردن برای پیغمبر که یک عده از مشرکین بعد از آنی که از مدینه دور شدن یه عده‌ایشون به این فکر افتادن که حالا که مسلمان ها شکست خوردن ما خوبه حمله کنیم و کار مسلمان ها رو دیگه تمام کنیم. منافقین دیدن زمینه خوبی است برای وسوسه کردن. برای بهره برداری تبلیغاتی از این وضع شروع کردن وسوسه کردن. ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. بترسیم همه علیه شما دست به دست هم دادن. بترسیم بهره برداری تبلیغاتی از این وضع وسوسه کردن. اون زمانم بودن امروز هم هستن از این قبیل افراد. اینا شروع کردن تو مدینه خبر رو منتشر کردن. گفتن آقا پدرمون در اومد اینا با ما حمله میکنن بترسیم. چه برای کردن تو دل مردم خالی کردن. دل مردم خالی کردن. خدای متعال به خاطر این قضیه وحی نازل کرد. آیه قرآن انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءه. این شیطانه که دوستان خودش رو داره میترسونه. فلا تخافوهم. از اونا نترسید. مشت محکم قرآن بر دهان منافقین وسوسه کننده فرود آمد. از اونا نترسید. فلا تخافوهم و خافون ان کنتم مؤمنین. شما که مؤمن هستید از اولیاء شیطان، از پیروان شیطان، از قدرت‌های شیطانی هستن نترسید. فلا تخافوهم و خافون ان کنتم مؤمنین. از من بترسید. از انحراف از صراط مستقیم بترسید. از من بترسید. فلا تخافوهم و خافون ان کنتم مؤمنین. بعد پیغمبر فرمود که اون کسانی که امروز در احد زخمی شدند فقط اونها باید شمشیر دست بگیرن بیان بیرون. دیگران حق ندارن بیان. شما زخمی شدید، همین شما که زخمی شدید مجروح شدید شما باید شمشیر دست بگیرید بیایید بیرون. اول یه عده‌ای تعجب شاید کردن بعد دیدن عجب حکمی. جمع شدن بلا فاصله اون کسانی که اون روز در جنگ احد بودن آسیب هم دیده بودن خسته هم بودن. پیغمبر گفت برید این قضیه رو تمام کنید و برگردید. مؤمنین اون کسانی هستند که شایعه پراکنها آمدن گفتن که علیه شما جمع شدن اونجا بترسید. خواستن ترس بپراکنن در بین اینها. فزادهم ایمانا. اما این ترس که به وجود نیامد انگیزه اونها ایمان آنها تقویت شد بیشتر هم شد. و قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. گفتن خدا کافی است. کار موکول به خداست. ببینید این چه معرفت عظیمی است. کار موکول به خداست. خدا کافی است. رفتن اونا رو شکست دادن و برگشتن.
فانقلبوا به نعمت من الله و فضل. یه مقدار زیادی غنیمت آوردن و هیچ مشکلی هم براشون پیش نیامد. دشمن رو ناکام کردن. وقتی این دوتا همراه شد یعنی شما به خدا توکل کردید، از خدای متعال استمداد کردید، خدا را حاضر و ناظر دانستید، خدا را صاحب کار خودتون دانستید. این یه طرف قضیه. و اون وقت همه نیروتون را آوردید پای کار. این میشه همون شکل درست. قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. میخوان اینا رو ما به یاد داشته باشیم. اینا تاریخ فقط نیست، خاطره نیست، اینا درس است. میخوان من و شما این حقایق را به یاد داشته باشیم، اینا رو در زندگیمون اعمال کنیم. کار دشمن دلهره افکندنه. دشمن کارشی دلهره بندازه، بترسونه، ناامید کنه. این کار دشمن، کار شیطانه. مال امروز هم نیست، همیشه بوده. امروز هم همینجوره. امروز هم ممکنه بعضیا بیان بین ما شایعه درست کنن که آقا مثلا علیه شما فلان دولت، فلان گروه، فلان ابرقدرت، فلان مجموعه دارن توطئه میکنن، چه میکنن. خلاصه بیچاره شدی. این حمله آمریکا و اسرائیل مخصوصا اسرائیل انجام خواهد. شامگاه چهارشنبه آنچه را که آقای ترامپ گفته است انجام خواهد داد. ساعات بسیار حساسی در پیش داریم. امروز این شیطان ها از طریق رادیو و تلویزیون و فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی و امثال اینا مرتب مشغول کارن برای که بترسید. نه نترسید، فلا تخافوا. از اونها نترسید، از انحراف از راه خدا بترسید. اینجا هم همونه. زادهم ایمانا فقالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. البته حسبنا الله و نعم الوکیل با نشستن گوشه خونه جور نمیاد. باعث آمد وسط میدان، کمان که اونا رفتن وسط میدان. درس اینه ها، برید وسط میدان، کاری که لازمه انجام بدید، بگید حسبنا الله و نعم الوکیل، حسبنا الله و نعم الوکیل. انشاءالله به زودی زود احساس پیروزی رو در دلهای همه مردم ایران انشاءالله خداوند رواج بده.